ایران و جهان این روزها در آستانه یکی از حساس‌ترین بزنگاه‌های دیپلماتیک قرار گرفتند. زمزمه‌های جدی درباره فعالسازی مکانیسم ماشه در محافل سیاسی و رسانه‌ای اوج گرفته. تهدید به استفاده از سازوکار پسگشت صرفاً یک کار سیاسی است، یک اقدامی است در راستای تقابل با جمهوری اسلامی ایران و قاعدتاً با واکنش مقتضی و متناسب از سوی ایران مواجه خواهد شد. اما مکانیسم ماشه دقیقاً چیست؟ مکانیسم ماشه به بند 37 برجام اشاره دارد. بر اساس این بند، اگر یکی از اعضای برجام معتقد باشد که جمهوری اسلامی به تعهدات خود پایبند نیست، میتواند موضوع را به کمیسیون حل اختلاف برجام ارجاع دهد و در صورت عدم حل اختلاف طی یک بازه زمانی مشخص حدود 1 ماه، آن کشور میتواند موضوع را به شورای امنیت سازمان ملل ارجاع دهد. و خب نکته کلیدی همینجاست. برخلاف سایر تصمیمات شورای امنیت، برای بازگرداندن تحریم‌ها نیازی به رأی‌گیری نیست. بر اساس فرمول برجام، قطعنامه بازگشت تحریم‌ها به صورت خودکار فعال می‌شود. به همین دلیل به آن ماشه می‌گویند. اروپا می‌گوید دلایلش برای فعال کردن مکانیسم ماشه نه سیاسی، بلکه فنی و مستند است. ارزیابی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی این است که ایران اکنون اورانیوم را تا سطح 60% غنی‌سازی کرده است. تنها هدفی که میتوان برای غنی‌سازی 60% متصور شد، تمایل به ساخت سلاح هسته‌ای است. در طول سالهای گذشته جمهوری اسلامی گام به گام از تعهدات خود عبور کرده، اورانیوم را تا سطح 60% غنی‌سازی و انبار کرده، در حالی که سقف برجام 3.67% بود. از سنتریفیوژهای پیشرفته IR4 و IR6 در فوردو و نتنز استفاده کرده، در حالی که مجاز به این کار نبوده. اورانیوم را بیش از 30 برابر حد مجاز ذخیره کرده و بازرسان آژانس را اخراج و دوربین‌های نظارتی را خاموش کرده. درست است، بیشتر اینها پیش از حملات به تأسیسات اتمی است، اما این نقض‌ها باعث شدند تا حتی فرصت بازسازی سایت‌های بمباران شده هم برای اروپا تهدید محسوب شود. مکانیسم ماشه ابزاری برای رسمی کردن اجماع جهانی علیه جمهوری اسلامی شده، ابزاری برای جلوگیری از احیای ظرفیت‌های تخریب شده و پایان قلدری جمهوری اسلامی در خاورمیانه. شما الان مکانیزم ماشه رو یه اهرم فشار روی ما نمیدونید؟ نه، مکانیزم لولو میدونم. هست دیگه. یه لولو درست کرده، ما نباید از این لولو بترسیم. این لولو اولا لحاظ حقوقی هیچ پایه نداره، ثانیا انقدر مؤثر نیست. ما کارمون با قدرت انجام بدیم. اما چه بلایی بر سر اقتصاد ایران پس از فعال شدن ماشه خواهد آمد؟ فعالسازی مکانیسم ماشه دقیقاً همان لحظه است که اقتصاد ایران از یک وضعیت بحران زده وارد مرحله فروپاشی می شود. چرا؟ چون صادرات نفت به چین را متوقف یا به شدت محدود می کند و بازگشت ارز به ایران تقریباً ناممکن می شود. در بازار خودروسازی واردات قطعات CKD متوقف، مونتاژ فلج و هزاران نفر شغل خود را از دست می‌دهند. انزوای مالی جمهوری اسلامی بدتر و مهلک‌تر خواهد شد. حمل و نقل بین‌المللی ناممکن شده و کشتی‌ها و هواپیماهای ایرانی بدون بیمه و سوخت امکان فعالیت نخواهند داشت. و البته فعال شدن ماشه قطع واردات تجهیزات پزشکی، آزمایشگاهی و نرم افزارهای تخصصی را هم در پی خواهد داشت. در یک جمله مرزهای ایران بسته می شوند. هدف اروپا از تهدید به فعال کردن مکانیسم ماشه فقط تنبیه جمهوری اسلامی نیست، بلکه هشدار آخر به رژیم است. اینکه یا تبعات فعال شدن ماشه را بپذیرد یا در ازای بازگشت به تعهدات برجامی، پذیرش بازرسی‌های آژانس و توقف برنامه اتمی و البته محدودیت برنامه موشکی از تله مکانیسم ماشه خارج شود. جمهوری اسلامی حالا میان دو گزینه قرار دارد، یا عقب نشینی یا انزوایی که این بار جهانی و مشروع است. خدا یه چنین حالتی، یه چنین وضعی برای او به وجود میاره.